سلام بچه‌ها، روزتون بخیر. بچه‌ها من تا یه جای آموزش رو شروع کردم، بعد متوجه شدم که اصلا دوربینم خاموش بوده، برای همین مجبورم دوباره از اول شروع کنم. ببینید من خط اول کشیدن الگوم رو از خط اول کاغذم 10 سانت اومدم داخل و یه خط کشیدم. علتش هم اینه که میخوام دوباره دگمه خور و سجافم رو همین کاغذ در بیارم. شما میتونید از همون خط کاغذ اولیه کاغذتون شروع کنید کشیدن الگو و رسم الگو، ولی بعد برای دگمه خور و سجاف اون وقت دوباره کاغذ بچسبونید. خب من 10 سانت اومدم داخل و خط ابتدایی الگوم رو کشیدم. روی همین خط ابتدایی الگوم چند تا اندازه باید بیام پایین به عنوان اندازه های عمودی. از همین ابتدای کاغذ الگوم ببینید خط کشم رو میذارم 5 سانت برای شیب سرشونم میام پایین. حالت عادی من به بچه‌ها میگم 4.5 سانت بیاین پایین، اما اینجا چون هم شومیزمون سرشونهش بلندتر از سرشونه عادیمونه و هم یه مقدار فری سایزه، 5 سانت بهتون میگم بیاین پایین. برای خط کاررمون 16 سانت، برای بلندی کف حلقمون 27 سانت، برای خط کمرمون 45 سانت و از همین ابتدای کاغذ برای بلندی شومیزمون 65 سانت میایم پایین. این شومیز برای بچه‌ها برای سایزهای بین 36 تا 44 یه شومیز خیلی آزاد و ریزشدار و شیکیه، توی این سایزها رو جواب میده. خب از ابتدای خط الگوم هم به اندازه بچه‌ها 6 سانت و نیم نهایت 7 سانت. خب 6 و نیم تا 7 سانت میام پایین برای خط گردنم. پس 6 و نیم تا 7 سانت به این حالت، 6 و نیم تا 7 سانت هم به این حالت میام داخل. خب از همین ابتدایی کاغذ الگوم و این گردی گردنم رو ببینیم به این حالت رسم میکنم. این از گردی گردنم. خط شیب سرشونم رو که کشید اینجاش رو مشخص کرده بودم روی 5 سانت، اول رسمش میکنم به این حالت، عمودش میکنم به این خط. ببینیم یه خط عمود میکشم. اندازش هم خیلی مهم نیست چون بعد میخوام دوباره روش سرشونه رو مشخص بکنم. ببینید از این ابتدای بیخ گردنم خطکش رو باید طوری بذارید. نگاه کنید خطکش رو باید طوری بذارید. من الان اینجا سرشونه رو 13 گرفتم. یادتونه گفته بودم توی یه همچین شومیزهای حداقل 1 سانت و نیم تا 2 سانت سرشونه رو باید بزرگتر بگیریم. من از این ابتدای گردنم باید 13 سانت هم برسه به این خط. نگاه کنید خطکش رو میذارم اینجا، اینقدر خطکش رو جا به جا میکنم تا نقطه 13 بیفته روی این خط. اینجا میشه سرشونه من. ببینید اینجا میشه سرشونه من که 13 سانت. از همین خط کارورم که مشخصش کرده بودم بچه‌ها، بلندیش رو یه خط عمودی میکشم به چه اندازه‌ای؟ به اندازه 18 و نیم تا 19 سانت. من همون 18 و نیم در نظر میگیرم. پس 18 و نیم هم برای کارورم در نظر گرفتم. روی خط کف حلقم به اندازه 27 سانت میرم داخل. ببینیم کف حلقه منه اینجا 27 سانت و توی خط کمرم به اندازه 26 سانت. به قدری کشیدن این الگو بچه‌ها راحته که یک بار اگر بکشین دیگه برای شومیزهای مختلفتون میتونید استفاده کنید. توی خط بچه پایین لباس من 28 سانت میرم بیرون. این الگو بچه فقط به درد شومیز فری سایز میخوره. از این الگو بعد نمیتونید برای نمیدونم حالا چیز دیگه ای استفاده بکنید. میتونید الگوی بیس اولیه خودتون رو هم بچه تغییرات بدین، به این الگو تبدیلش کنین، ولی این دیگه راحت تر راه کشیدنشه. شما حتی اگر تا حالا الگو هم نکشیده باشید به همین راحتی میتونید این الگو رو رسم بکنید. ببینید از اینجا خطم رو برای خط حلقه، حالا شما میتونید خطکش حلقه هم بذارید. خط حلقم رو به این حالت میکشم. بچه حلقه شومیز من یه مقدار بزرگتر از حلقه های عادیه چون طبیعیه دیگه، یه شومیز راحت فری سایزه. و خط پهلوم رو هم ببینید به این حالت، یه کوچولو توی پهلو بچه ها فرم داره که اونم اصلا خیلی دیده نمیشه به خاطر اینکه اصلا این خیلی شومیز آزادی هست. از خط
پهلو بچه ها من اینجا به اندازه 6 سانتی میام بالا و این فرم شومیز رو به این حالت بهش میدم که اگر دوست داشتین این کار رو میکنید، اگر هم دوست نداشتید که همون صاف باشه پایین کار به این حالت. از ابتدای کاغذ الگوم به اندازه 3 سانت میام بیرون و دگمه خورم رو بچه ها میکشم. من اول کارم بهتون گفتم که خط اول CF هم رو یه 10 سانت اومدم داخل که دیگه راحت تر بتونم خط دگمه خورم و سجافم رو هم رو همین الگو پیاده کنم. حالا اگر شما از ابتدای کاغذ الگوتون رو کشیده بودین، اینجا باید دیگه کاغذ بچسبونیم. پس این فاصله هم 3 سانته و بعد 4 سانت هم بچه ها بخواد برای سجافم میام. این الگو سجاف سرخوده برای اینکه دیگه کاملا ورداری راحت بندازینش روی پارچه، دیگه نخواین سجاف جدا هم براش در نظر بگیریم. بعد اگر دوست داشتین آموزش کامل 0 تا 100 این شومیز رو براتون بذارم، حتما توی کامنت ها به هم بگین که آموزش دوختش رو هم بذارم. پس این قسمت هم شد سجاف کار من. یادتون باشه که حتما باید سجافتون رو به این حالت از قسمت دگمه خورتون تا بکنین. خب وقتی که میخواین قسمت جلوی کار رو ببرین برای اینکه سجاف کم نیاد بچه ها، از اینجا که دگمه خورتونه به این حالت اضافه کردین، به این حالت هم میبرین که این سجاف برای کارتون کم نیاد، یعنی به این حالت میشه. ببینید یعنی این حالت ادامه پیدا میکنه به این حالت برای قسمت سجافتون. وقتی که قیچی بزنید این خودش ناخودآگاه به این شکل میشه. پس این شد الگوی بیس اولیه. بچه ما یوک داریم تو قسمت سرشونمون. از بیخ گردن 2 سانتی میایم پایین، از هم سمت حلقه هم سمت گردنمون و این رو به هم وصل میکنیم. چرا؟ توی پیرهن‌های مردونه حتما دیدین که سرشونه اصلی نیست، یه مقدار پایین تره و این قسمت توی پشت و جلو یه صورت یه تیکه جدا میشه، اونو بهش میگن یوک. پس اینجا هم به اندازه 2 سانتی متر اومدم پایین و این سمت هم همینطور 2 سانتی اومدم پایین، یه خط کشیدم. این تیکه میره میفته روی یوک ما. این تیکه الگوی قسمت جلوی کار میبینید همینطور که میبینید هیچ ساسانی نداره، هیچ پنسی نداره و گشادتر از اون چیزی که لازمه ما طراحیش کردیم که کاملا ریزش داشته. بچه این شومیز رو حتما از روی پارچه های ریزشدار باید بدوزین که بهترین نوعش برای این شومیز ساتن سیلکه. ساتن سیلک خیلی شومیز خوشگلی بهتون میده. این قسمت الگوی جلوی کار بود. بریم قسمت الگوی پشتم آموزش بدم بهتون. بچه میون حالا سراغ کشیدن الگوی پشت. برای الگوی پشت از ابتدای کار دیگه بچه من از همون ابتدای کاغذ میکشم، چون دیگه نه سجاف نه دگمه خور ندارم دیگه. از همون ابتدای کاغذم به اندازه 3 سانت میام پایین. در حالت عادی ما 2 سانت میایم پایین بچه ها، اما دیدین که گاهی اوقات لباس های گشادی میدوزین ولی هی این لباس داره به سمت عقب کشیده میشه. این به خاطر اینه که شما برای پشت گردنتون توی لباس های گشاد فضای خوبی در نظر نگرفتید. ببینید من الان پشت گردنم رو هم حالت عادی مثلا توی لباس های مجلسی و همین اندازه جلو در نظر میگیرم، یا لباس های مثل مانتوشون زیک کیپ هستن. اما توی این که اینقدر گشاده، ببینید من از ابتدای کاغذ به اندازه 8 سانت و نیم میرم جلو. توی جلو 7 سانت رفته بودم، 6 سانت و نیم تا 7 سانت، ولی برای پشت 8 سانت و نیم رفتم جلو و این حلقه گردن رو رسم کردم. این خیلی تو زیبایی شومیز شما تاثیر داره، چون کمک میکنه که بچه شومیز کاملا رو بدنتون بشینه و بخوابه، هی به سمت عقب کشیده نشه. خب از ابتدای کاغذم به اندازه 14 سانت میام پایین علامت میزنم. از ابتدای کاغذم به اندازه از همین صفر الگوم 14 سانت اومدم پایین علامت زدم. 30 سانت اومدم پایین برای بلندی حلقه. 45 سانت اومدم برای قد خط کمرم و یادتون باشه قد شومیز رو بچه ها توی پشت حتما 4-5 سانت بلندتر بگیریم. من جلو رو 65 گرفتم، پشت رو 70 گرفتم. خب این 14 سانتی که علامت زدم چیه بچه ها؟ این 14 سانتی که علامت زدم ببینید این خطش رو رسم میکنم، در اصل یه خط یوکه بچه ها، یه خط یوکه که بعداً بهتون میگم باید چی کار بکنید. از همین ابتدای کاغذ به اندازه 16 سانت میام پایین و
برای کارور پشتم در نظر میگم. کارور پشتتون رو 20 سانت بچه‌ها بیایید داخل. ببینیم به این حالت. پس اینجا شد کارور پشت من. از ابتدای کاغذ یه 14 سانت اومدم پایین بچه‌ها برای این خط یوک و یه دونه 16 سانت اومدم پایین برای خط کارورم. اینجا هم که یه 30 سانت اومدم پایین برای خط کف حلقم و به اندازه 28 سانت هم میرم داخل. ببینیم به این حالا 27 سانت برید داخل. اوکیه. و اینجا رو مشخص میکنم به اندازه 45 سانت اومدم پایین و اینجا هم 26 سانت تا 27 سانت میتونید خارج بشید از الگوتون. یک سانت بچه ها فقط برای انحنای کنار کار لازم داریم که اون رو هم میتونید ندید، هم میتونید در نظر بگیرید و بدید، هم میتونید ندید. من خودم معمولا خط پهلوم رو صاف میذارم توی کارم. خب از انتهای الگو من 28 سانت رفتم که این خط انحنا رو اگر دوست داشتین داشته باشین. ببینید به این حالت. خب اگرم نه که اصلا صاف بگیرید، معمولا صافش قشنگتره. خب از خط پهلو ببینید هر چقدر خط پهلوی جلوتون بود خط پهلوی پشتتون رو هم همونقدر در نظر میگیرید و این انحنای پایین کارتون رو هم رسم میکنید. فقط یادتون باشه حتما بچه قد پشتتون یه 5 سانت از جلوتون بلندتر باشه. خب بعد میام توی قسمت شیب سرشونمون. شیب سرشونم رو هم بچه همون 3 سانت در نظر میگیرم. ببینید این خط شیب سرشونم از بالای کار همون 3 سانتی که برای گردن اومده بودم همون رو برای خط شیب سرشونم هم در نظر میگیرم و بعد 13 سانتی که برای سرشونه جلو اومده بودم همون 13 تا 13 و نیم میتونید برای سرشونه پشت هم بیاد. و بعد ببینید من این حلقش رو با دست به این حالت رسم میکنم. شما میتونید بچه با خطکش هم رسم بکنید. حلقه پشت من یه مقدار بزرگتر از حلقه جلو میشه. این رو در نظر داشته باشیم که همیشه حلقه پشت از جلو بلندتره، ولی الان خیلی بلنده و من میخوام یه مقدارم یوک از این کار در بیارم، یعنی قسمت بالای کار. این خط 14 سانتی که بهتون گفتم خط اولیه بکشین توی خط حلقه 1 سانت ازش میرم بالا و 1 سانت ازش میام پایین. بذارین با رنگ دیگه بکشم که بهتر ببینید. این رو 1 سانت میرم بالا 1 سانت میام پایین و ببینیم به این خط 14 سانت هم رسمش میکنم به این حالت. یه جور لقی گیری از حلقه پشته. بعد فرم یوکتون رو هم قشنگتر میکنه. این قسمت رو از کار ببینید. پس 1 سانت رفتم بالا 1 سانت اومدم پایین، یعنی در از کلش 2 سانته و این قسمت رو بچه ها دور ریز میکنم از الگوم. درست شد؟ از اینجا به بالا رو حالا سرشونه جلو رو میارم میذارم کنارش. یادتونه تو سرشونه جلو هم 2 سانت رفته بودیم داخل. این کلن میشه الگوی یوک من. از اینجا هم که برش میزنید ببینید اینجا جای برش منه. از اینجا هم که برش میزنید این قسمت پایین الگو رو که در میارید باید وسطش یه پیلی بخوره، مثل پیرهنای مردونه دیدین این وسطش یه پیلی میخوره. بذارید من دور تا دور الگو رو در بیارم. اینا رو براتون بنویسم که از اینجا من 28 سانت رفتم داخل. 27 تا 28 میتونید برید. از اینجا 26 سانت رفتم. 26 27 میتونید برید. اینجا هم 28 سانت رفتم داخل. خب این الگوی بیس اولیه من شد. اینجا هم که 13 سانت سرشونتونه. از اینجا هم به اندازه 3 سانت هم شیب سرشونه اومدم پایین. حالا بذارید سرشونه ها رو بچسبونم به هم و کلا الگوی یوک رو در بیارم و این قسمت رو هم یه پیلی بدم. که الگو رو بچه‌ها جدا کردین، حالا به اندازه 4 سانت ببینیم به وسط پشت وقتی که این تیکه یوک رو جدا کردم کامل آوردمش بیرون بریدم و اون قسمت لقیش رو هم انداختم دور. 4 سانت به وسط پشت می‌بینیم من فضا دادم. خب این فضا به صورت پیلی تو پیرن مردونا هم حتما دیدیم به صورت پیلی میره داخل کار. بعد از اینکه اینو پیلیش کردین
بعد میایم به یوک وصلش میکنه، هم به لباستون آزادی بیشتری میده، هم خیلی کارتون رو شیک‌تر میکنه. بعد از اینکه این کار رو کردین میایید سرشونه پشت و جلو رو میذارید کنار هم دیگه به این حالت نگاه کنید و چسب میزنید. خب چون گفتم یه مقدار از الگوی جلوتون رو هم میره توی الگوی یوکتون، درسته؟ به این حالت میذارم کنار هم دیگه، چسب میزنم. خب و بعد اون 2 سانتی که یادتونه از سرشونه جلو اومده بودم پایین، گفتم هم از حلقه هم از گردن بیاید پایین، از اون خط میبرم. این میشه الگوی یوک من، الگوی یوکم، الگوی جلوم و الگوی پشتم. بچه به قدر این شومیز قشنگه و شیکه و حتما هم از پارچه های لخت ریزشدار مثل پارچه مثلا ساتن سیلک، پارچه های حریر، کرپ حریر، اینا بدوزیدش. برای سایزهای چیز هم خیلی مناسبه. بچه اینجاش هم میتونید یه مقداری اوکیش کنید، یه مقدار از این حالت تیزی خارجش کنید. برای لباس سایزهای 36 تا 44 خیلی شومیز گشاد شیک عالی میده، ولی برای سایزهای بزرگتر مثل 46 تا 54 باید یه الگوی دیگه براتون بکشم و ببینیم. خب بچه‌ها این آستینی که من الان میکشم فقط برای همین شومیز طراحی شده و بعد من فقط اندازه ها رو میگم و میکشم که شما بتونید استفاده بکنید برای این شومیز. بچه‌ها اولین کاری که میکنم یه خط به اندازه قد آستینم میکشم که حالا 60 یا اینکه میخواید چون مچ بدین کوتاه‌ترش میکنید دیگه، این واقعا دل بخواه خودتونه. ببینید یه قد 60 یا حالا کوتاه‌تر به اندازه آستینتون میکشید. این قد آستینتون. از ابتدای خطم به اندازه 15.5 تا 16 سانت، 15.5 اوکیه. میام پایین برای تاج آستینم و مشخص میکنم. خب از اینجا به اندازه 23.5 میرم به سمت چپ و به اندازه 18.5 میام به سمت راست. این میشه تقریبا 42 برای دور بازوی منه. پس به اندازه 23.5 رفتم به این سمت از این نقطه، به اندازه 18.5 میام به این سمت برای سمت جلو. این سمت جلوی کارمه، این سمت پشت کارمه. خب بازم میگم بچه این الگو فقط برای همین شومیز داره کشیده میشه ها. خب از این سمت جلوی کارم، از خط انتهای خطم به اندازه 5 سانت میام داخل، یه نقطه مشخص میکنم. برای نقطه بالای آستینم هم میام یه خطی عمود میکنم بهش که بتونم روش اندازه هام رو بزنم. به این حالت از این نقطه 0 از اینجا به اندازه 5 سانت میام داخل، یه علامت میزنم. پس 5 سانت هم از اینجا اومدم تو، 5 سانت از اینجا اومدم تو، 5 سانت 5 سانت هم از اونجا اومدم. این 2 تا خط رو به هم دیگه وصل میکنم به این هم. ببینیم به این حالت. خب از این نقطه به اندازه 2 سانت میام بالا، یه نقطه مشخص میکنم. از اینجا 2 سانت اومدم بالا و این رو ببینین از اینجا به این حالت، طوری که از این نقطه بگذره و به این خط مماس بشه، حلقم رو رسم میکنم به این حالت. خب اینجا هم به همین حالت از این نقطه رسم میکنم، هلال میکنم به طوری که به اینجا بیاد و مماس بشه به این خط. ببینیم به این شکل. بچه شما اینا رو با خط کش هم میتونید بکشید، حالا من با دست دارم میکشم شما. پس 5 سانت اومدم داخل. از اینجا هم میتونید بچه به اندازه 5 سانت در نظر بگیرید که بین این 2 تا نقطه هلالش بکنید. متوجه شدین؟ یعنی 5 سانت بیاین داخل، 5 سانت بیاین بالا. اینجوری براتون شاید راحت تر باشه. پس 5 سانت اومدم به این سمت، 5 سانت اومدم پایین، 2 تا نقطه رو مشخص کردم. اینو به صورت یه هلال از اینجا مماس شروع کردم، به اینجا هم تمامش کردم. 5 سانت اومدم داخل، 5 سانت اومدم بالا، 2 سانت هم اینجا اومدم بیرون. از اینجا هم به این حالت هلالش کردم. این قسمت جلوی کار. میریم تو قسمت پشت کارمون. برای قسمت پشت کارمون ببینید از اینجا من 6 سانت میرم بیرون. از اینجا 6 سانت میرم بیرون. از اینجا هم 6 سانت میرم پایین. البته بذارید اول خطش رو بکشم. از اینجا 5 سانت میام داخل به این حالت.
خب و این خط رو میکشم. ببینید این خط بین این دو رو میکشم. خب 6 سانت اومدم داخل، 5 سانت هم از اینجا اومدم داخل. از اینجا به اندازه 6 سانت اومدم داخل و نگاه کنید دوباره همین حالت. دوباره میام یه جوری مماس میکنم که این دوتا نقطه به هم دیگه ببینیم به این حالت مماس بشه. درست شد؟ این قسمت پشت کارمه. پس 6 سانت اومدم بیرون، 6 سانت هم رفتم پایین. خب و این دوتا رو اینجوری به این حالت مماس کردم. از اینجا هم 5 سانت اومدم داخل، 5 سانت هم میام بالا به این حالت و این رو هم دوباره باز 2 سانت میام بیرون و این رو به این حالت ببینید دوباره مماس میکنم. اگر نگاه کنی خیلی بین قسمت جلو و پشت کار من توی گودی این قسمت آستینم خیلی اختلافی وجود نداره و خاطر اینکه کاملا آستین من گشاده و اصلا لزومی نداره که بخواد بیاد مثل آستین‌های حلقه‌های معمولی گودی جلو از پشت متفاوت باشه. اما همینطور که می‌بینین قسمت تاج آستین من تو پشت از جلوم بزرگتره. من به خاطر اینکه بهتون گفتم حلقه پشتمون توی این الگو خیلی بزرگتره. اینجا میشه بالای تاج آستینم بچه‌ها و از پایین کارم از همین خط تاج آستینم به اندازه 17 سانت به سمت راست و چپ میرم و خط میکشم. یعنی پایین کارم تقریبا 34 سانته. خب این رو وصل میکنم به این خط از هر دو سمت به این حالت و به این حالت. فقط این یادتون باشه که این آستین تو قسمت پشتش پیلی داره. از این خط وسط 4 سانت میرم داخل، علامت میزنم، باز 4 سانتی میرم جلو، یه پیلی دیگه میدم، باز یه پیلی 4 سانتی دیگه میدم. یعنی هر پیلی من 4 سانتی متره، فاصله بینشون هم 4 سانتی متر. دو تا پیلی هم توی مش داریم. بچه این الگو فقط برای همین شومیز طراحی شده و توی حالا ممکنه توی لباسای دیگه‌تون کاربرد نداشته باشه. اندازه هایی هم که بهتون دادم برای همون شومیز با همون اندازه هایی که شومیز رو کشیدید که خورده زیادی نمیخوره و خیلی ایستایی فوق العاده قشنگی داره آستینتون و روی تنتون خیلی قشنگ میشینه. بچه‌ها یه نکته آخرم که بهتون بگم اینه که دیدیم ما الگوی یوک در آوردیم، یعنی سرشونه پشت و جلو رو آوردیم گذاشتیم کنار هم دیگه و یه مقدار اومدیم داخل الگوی جلو و به اضافه الگوی پشت شد یوک ما. این محل اتصال سرشونه پشت و جلو که ما الان چسبش زدیم بچه‌ها درست اینجا میشه جایی که باید به تاج آستین ما وصل بشه. ما روی تاج آستینمون هم یه نقطه وسط مشخص کردیم. یعنی الگوی ما وقتی لباس رو میخواین بدوزین این نقطه رو مشخص میکنین چرت میدین، این نقطه رو مشخص میکنین چرت میدین. اینجا محل توازن آستین ماست. ببینیم به این حالت همینجوری هم نگاه میکنیم ببینید چقدر قشنگ قلف میشه روی هم دیگه. پس بعد از اینکه آستین رو خورد دادین یادتون باشه این نقطه تاج آستین که مشخص کردم با این نقطه که محل اتصال سرشونه پشت و جلو به هم بود، یعنی سرشونه اصلی ما اینجا بود دیگه که بعد ما یوک بریدیم و یه مقدار اومدیم به این حالت، این دوتا باید روی همدیگه قرار بگیره و محل توازن شما باشه، یعنی محلی که مطمئن میشید دیگه آستینتون جا افتاده. بقیه آستین رو که خورد میدید و وصل میکنید. این نکته مهم وصلش بود. امیدوارم این آموزش دوست داشته باشین و شومیزهای خیلی زیبایی باش بکشین و بدوزین و برای من عکسش رو بفرستین.